اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. من سوشل میدیا عزیزان من یک چیزی که توجه از ما طرف از خود مبذول کرده و درباره بعضی از افرادهای مذهبی، اونایی که اکانت جور منن و مذهبی هستن، یعنی دمنی پروفایل شیپ اگر انسان توخ کنه هم درباره حجاب است، هم درباره نوحه، هم درباره بسیار خوبصورت کلیپ های مذهبی و اخلاقی هم هسته و همیتر بچه‌ها انسان توغ مونه بسیار بعضی از بچه‌ها را که از این کلیپ ها جور مونن یا کلیپ ها را که است اپلود مونن و درباره بسیار خوب جملات امام علی علیه السلام هم موگن، لیکن ساعت از زمینه واقعا ما بخی جای تعجب منو میگو وقت که اچه خاصه یک دختر یک خواهر عزیز از ما پروفایل چی توخ منی که فوتوهایش توخ منه یا نیوز فیت ما خوب چیزا میده، لیکن اچانک یک دفعه میگن یک فیلمی گانا را کسته هم کلیپش شیر منه و دایرکت باز اوقات پست منه و از اون بکسته باز اوقات پوستار کی دمنی پیجای غلط است اونها را شیر منه، دمنی استوریش کی توخ منی اونجا گانا میزنه، همیتر بچار انسان توخ منه خوب چیزا پست میده، چانه یک دفعه میگن که بابا هیر چی کار شد که علی رفته در اون استوری خو غلیظ کسته پست و بی حیا فیلمی اداکارا و ایندین اداکارا کلیپ زده رو گانا گوش مونه یا گو دختر انسان میگن که د سفر ری گو جای مور گاڑی خو گانا گوش مونه بابا تو خو دمزو استوری تو یا دمزو پروفایل تو که تو کنی تو خو درباره حجاب هم دادی دو لحظه باش درباره یک فیلمی اداکارا که است یگور اور شیر کردی تو این تضاد واقعا برای چیه؟ این ما نفهمیدم. یا تو زینبی هستی یا خلاف زینبی. یک پست میدی که میگی ما زینبی هستم، یک پست میدی که خلاف زینبی کردار و حضرت زینب سلام علیها، خلاف آموزه های دینی، خلاف تعلیمات اسلامی. تو چی هستی واقعا؟ خود تو سوچ کو. همیتر بسیار انسان در مراحل های زندگی خو میگرنم دمنی سوسایتی خو انسان میگنه بعضی از افراد ها مذهبی ان زو بر زول بکسته یک بلو کارهای غلط هم مونه. خدای آدم دزی تضاد را که انسان میگرنه آدم متوجه نمیشه که یار واقعا چی تضاد مو گرفتار شدیم. ما قبلا هم یک ویدیو درباره ازی که متهمیم یا اکثر از ما منافق هستیم مو جور کدوم واقعا ما میترسته، لذا باید مطرف عزیزم توجه کنیم. ما از خواهرا گزارش مونم اگر درباره حجاب میدی بس درباره حجاب بدی، خود خور کس دیگه زبط مذهبی شو نکو در ایونتس های مذهبی در اونایی که شهادت ها کی مایا یاد ولادت ها کی مایا بس امام علی را شیر کو یا کسته قول فلان امام شیر کو درباره حجاب بسیار خوبصورت جملات بگه زبط بس میگنی در خلاف حجاب میگو پست خود تو ده درو و پروفایل پیکچر تو توخ منی یگو فیلمی اداکارا یا یگو به حجاب را کسته فوتو زده، یگو بیری را یگو بیوتی پارلر والا فوتو کسته زده تو پروفایل پیکچر تو اگر گو جوان توخ کنه یگو کس توخ کنه گناهکار شد تو ذمہوار هستی، تو هم ذمہوار هستی. لذا این تکرار کسته دمنی اعمال باید مطرف شی. حتما عزیزان من برادران من مو شما باید توجه کنی. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.